مراحل میکس یک موزیک از اول که ما شروع میکنیم به میکس پروژه تا آخرش که میخوایم پخش بکنیم به چه صورته. یعنی اینکه اول ما کدوم صدا رو میکس بکنیم، اصلا اول کمپرس بکنیم، اکولایز بکنیم، افکت بدیم، ترتیب افکت دادنمون و اینکه چطوری میکس رو ببریم جلو چطوری. امروز میخوایم در مورد این موضوع صحبت بکنیم. اول از همه اولین نکته که بخوام بگم، من هر پروژه‌ای که میاد دستم، حالا اگر مال خودم باشه که هیچی، پروژه‌ای که یکی دیگه تنظیم کرده به من میرسه برای میکس و مستر، اولین کاری که میکنم اینه که ترک ها رو رنگ بندی میکنم، مرتب میکنم، اسماشون رو بهشون میدم و توی میکسر میام اینها رو دسته‌بندی میکنم، گروپ ایجاد میکنم. میبینید که الان اینجا تمام درامز من روت شدن به یک اینزرت مستر و باز وکال های من همینطور، اینسترومنت های من همینطور. اگر حالا دستای دیگه ای داشتید، مثلا یه دسته گیتار میتونید داشته باشید. کلا منظور اینه که شما اینها رو مرتب بکنید. وقتی این کارو میکنم سرعتم میره بالاتر دیگه. اگر دنبال یه صدا میگردم سریع میدونم که توی کدوم رنگ، اسمشو هم که زدم سریع پیدا میکنم. جدا از این درصد خطا و اشکالتونم توی کار میاد پایین. خیلی وقتا از خیلی چیزا شما حواستون نیست، به گوشت نمیخوره، یعنی اون لحظه متوجهش نمیشی ولی بعدن میبینی این اتوماسیون قطع بود، یا مثلا این پلاگینه اینجا فعال بوده باید غیر فعال میبوده. اینا از کجا میاد؟ از اونجا که پروژهاتون کثیفه، رنگ بندی نمیکنید، مرتب نمیکنید. وقتی مرتب نیست، اگر اشکالی اون وسطا باشه خودش رو نشون نمیده، ولی اینطوری اگر ایرادی وجود داشته باشه سریع در میاد. کار بعدی که من میکنم اینه که میام یه لول بندی کلی روی موزیکم انجام میدم. یعنی چی کلی؟ یعنی اینکه یه صدایی رو میبینم خیلی بلنده، خب این واضحه که باید کمتر بشه، میام حدودی اینها رو یه لول بندی انجام میدم، یه کمی بالانس تر بشه، یه کمی نورمالایز تر بشه به اصطلاح، که خیلی دیگه لول بندیش داغون نباشه. حالا دقیق ترش در حد 1 دسیبل، نیم دسیبل جلوتر در طول میکس اونها رو انجام میدم. یه چیزایی مثلا لول بندی اینطوری نیستش که اول انجام بدی دیگه تموم بشه بره. کلا میکس اینطوری نیستش که اول انجام بدی تموم بشه بره، تا آخر با تمام مراحلش درگیری. ولی این چیزی که میگم معمولا این کارو اولش انجام میدم. بعد از اینکه یه لول بندی کلی روی ترکام انجام دادم، میرم دیگه سراغ تک تک اینزرتا. من معمولا از کیک و بیس شروع میکنم، یعنی اول کیک و بیس رو میکس میکنم و بعد میرم سراغ ساز اصلی. حالا ممکنه ساز باشه، صدا باشه، وکال باشه، منظورم اون صدای اصلیه که توی اون بخش وجود داره. این ترتیبیه که من میرم جلو دیگه. بقیه‌اش هم خیلی ترتیب خاصی نداره، یعنی هر کدوم که به ترتیب اولویت هی میرم پایین. حالا مثلا توی این پروژه اینجا مشخصه که بعد از کیک و بیس ساز اصلی من میشه ساکسیفون. بعد میام سراغ این، بعد دیگه حالا به ترتیب اولویت مثلا بعد میام این پیانوه، بعد میام پد، بعد میام این آرپجی که اینجا دارم، به ترتیب میام پایین. راستی یه چیزی، این پروژه‌ای که الان داریم روش تمرین میکنیم تنظیمشو قبلا آموزششو رفتیم که اینو چطوری میسازیم و اینها. دوست دارید ویدیوشو ببینید 0 تا 100 اینو، یعنی تا 100 که نرسیده، تا همین جایی که ساختیم آموزشش هست توی چنل. اگر دوست دارید توی توضیحات لینکشو میذارم، اون ویدیو رو هم ببینید، خیلی خفن شده، مخصوصا اگر تنظیم علاقه دارید. خب این ترتیبیه که من میرم جلو. بازم میگم این حالا قانونی نداره، ولی یه چیز روالیه که معمولا جواب گرفتم ازش و اوکی. حالا چطوری میکس رو انجام میدم؟ اولین کاری که من میکنم اینه که همیشه یه دونه کیوتیری اول باز میکنم، یعنی یه اکولایزر اول باز میکنم. چرا؟ ببینید میام این فرکانسایی که احساس میکنم اضافی تره رو، نه خیلی جزئی، اینو باز جلوتر یه اکولایزر دیگه باز میکنم. مثلا اینجا میخوام یکم بیاد پایین، اینجا میخوام یکم بیاد پایین. اینها رو الان انجام نمیدم مگر خیلی تابلو باشه. اول یه اکولایز باز میکنم، بعد از اکولایز میرم سراغ کمپرسور. حالا چرا اول اکولایز بعد کمپرسور؟ دلیلش اینه که ما توی کمپرس کردن میایم صدامون رو تقویت میکنیم. یعنی معمولا ما برای این از کمپرسور استفاده میکنیم که صدامون رو تقویت بکنیم. در مورد کمپرسور هم اگر نمیدونید چطوری با کمپرسور کار بکنید، دوباره آموزش دارم، توی توضیحات لینکشو میذارم. وقتی که شما اکولایز نمی کنید و کمپرس میکنید، اون فرکانس هایی رو هم که لازم ندارید، مثلا اینجا اینها رو که من کات زدم یا این تیکه رو، اینها رو هم میام توی کمپرسور دوباره بوست میکنم، دوباره تقویت میکنم، در صورتی که این اشتباهه. دیگه لازم نیست اینها توی کمپرسور دوباره تقویت بشه. اینها رو زودتر میام کات میکنم یا لولاشون رو میارم پایین،
بعد کمپرسور روش اعمال میکنم. حالا بعد کمپرسور اینجا رو ببین، بعد کمپرسور ممکنه که من باز دوباره یه اکولایزر دیگه باز بکنم، ولی این ترتیب کلیه که من میرم جلو. بعد از کمپرسور اینجا دیگه یه کمی قضیه بازتر میشه، یعنی هر دفعه ممکنه یه کار بکنیم. میگم معمولا بعد کمپرسور من یه اکولایزر دیگه میارم، بعد اون دیگه میرم سراغ افکت هایی که لازمه. افکت منظورم دیلی و ریورب نیست، دیلی و ریورب رو همیشه آخر میدیم. مثلا اگر بخوام سچوریشنی باز بکنم یا دی اس ری باز بکنم، ایناها رو دیگه اینجا جاشه، یعنی بعد از کمپرس هم میتونم ایناها رو هم اعمال بکنم. مثل اینجا ببین، من بعد کمپرسور اومدم سچوریشن رو اینجا باز کردم، تأثیرم داره، بهتر شده. اینجا جاشه، یعنی الان باز اگر بخوام یه دی اس هم باز بکنم جاشه. یه کور فلنجر اینطور افکت ها رو بخوام استفاده بکنم توی این مرحله میتونم باز بکنم. خب بعد از این مرحله دیگه آخر میریم سراغ دیلی و ریورب. دیلی و ریورب هم من ترتیبی که معمولا میدم، اگر بیایم اینجا، اینطوریه که اول دیلی رو باز میکنم و بعد ریورب. چرا این کارو میکنم؟ حالا بعضیا برعکسش رو انجام میدم، ولی من دوست دارم صدام اول تکرار بگیره و بعد اون تکرار ریورب بگیره. اینطوری خیلی تمیزتر در میاد تا اینکه ریوربت هم هی دیلی بگیره. اصلا خیلی منطقی نیستش. این چینیه که من میرم جلو، سلسله پلاگیناییه که میرم جلو. حالا اینجا اول اومدم یه دونه کمپرسور باز کردم، این OTT هم یه آموزش براش فکر کنم قدیم گذاشتیم، خیلی پلاگین خفنیه. یه کمپرسوریه که میاد از دو جهت کمپرس میکنه. کمپرسورها معمولا میان قله های، یعنی داینامیک های بلندتر رو میارن پایین تا همسان بشه با داینامیک های پایینتر. این دو طرف است، هم داینامیک های بلند رو میاره پایین، هم داینامیک های پایین رو میاره بالا. اوکی؟ جدا از این یک رنگ خاصی هم میده به صدا، کلا جنس باحالی میده، شفافترش میکنه، جون میده به صدا. خیلی پلاگین خفنیه. این استثنا بوده، مثلا من قبلش اکولایز نکردم، اول خواستم که صدا شفاف بشه و بعد اومدم روش یه اکولایزی رو اعمال کردم. یه نکته خیلی مهمی که وجود داره اینه که میکس اینطوری نیستش که شما لول بندی رو انجام دادی دیگه بره پی کارش بری سراغ اکولایز انجام دادی بره دیگه باز بری کمپرسور به اکولایز دست نزنی، فقط کمپرس کنی صداها رو، باز بری مثلا فقط افکت. نه، شما در طول میکس، الان من دارم این صدا رو میکس میکنم، یهو تو گوشم میخوره که این پیانوه مثلا صداش برای چی اینقدر بمه، یا برای چی اینقدر فرکانس های زیادی داره. اینو میام اکولایز میکنم. پس خودتون رو خیلی محدود نکنید، الان فقط این، الان فقط اون، چون بعضیا اینطوری به خودشون سخت میگیرن. نه اینطوری نیستش. بعد از اینکه من میکس رو تا یه حد زیادی بردم جلو، 70% 80% میکس رو انجام دادم، میام اینجا توی این مسترایی که اینجا ساختم یه افکت‌های کلی. ببین مثلا میام توی این مستر درامزم، دوست دارم این یه ذره کمتر بشه. میکس این پروژه خیلی کامل نیستش، الان که دارم گوش میکنم یه سری ایرادها داره که حالا خب مثلا میام روی درامزم این افکت ها رو اعمال میکنم، یعنی احساس میکنم درامزم به تنهایی یه افکتی رو میخواد بگیره، روش انجام میدم. یعنی قبل از اینکه برم مستر کلی کار، میام مسترهای جزئی تری رو روی کل پروژه انجام میدم. درامزم جداگانه، اینسترومنتام جداگانه، گیتارام جداگانه، وکال جداگانه. حالا اینجا وکالی که داریم یه همچین وکالیه، خیلی وکال بولدی نیستش که اصل موضوع باشه. در نهایت هم قطعا مرحله آخر مستر. فقط یه نکته بگم، من خیلی وقتا مستر رو زودتر انجام میدم، نه مستر نهایی. خیلی وقتا میام مثلا یه لیمیتر باز میکنم همین وسطای میکس، یه لیمیتر باز میکنم رو مستر، یه کمی گین رو میبرم بالا، همون وسطای کار مستر رو یه سیخی میزنم. ولی خب قطعا مستر نهایی مال آخر پروژه. اینو هم بگم که بعد از اینکه شما مستر میکنی معمولا احتیاج میشه که بیای تو میکس و یه سری چیزا رو تغییر بدی. یعنی من فکر نمی کنم، یادم نمیاد پروژه بوده باشه که مسترش رو انجام داده باشم و بعد از مستر به میکس دست نزنم. همیشه یه لول بندی به هم میخوره، یه صدایی میبینی یکم زیادتره بعد کم بکنی، یا یه جاهای ریزکاریایی لازم میشه. ولی کلیت قضیه اینه. مرحله آخر که خیلی خیلی مهمه، کسایی که تازه میان تو بازار که میخوان کار بکنن، اینطوریه که بعد از اینکه مستر رو انجام میدن و خروجی میگیرن، همون لحظه میفرستن برای
مشتری که این اشتباهه. من معمولا وقتی مستر رو انجام میدم تازه میرم توی مرحله تست، یعنی اونجا پروژه رو نمیفرستم، یه روز بعدش برای مشتری میفرستم و همیشه اکثر مواقع اینطوریه که با خودم میگم خوبه اون وقتی نفرستادم، چون الان مثلا اینو متوجه شدم. یه سری چیزا هستش که شاید بفرستی برای مشتری متوجه نشه چون اون گوش شما رو نداره، شما میکسمنی، شما ایراد کار متوجه میشی، شاید اون کسی که براش میفرستی تنظیم کننده یا خواننده اصلا متوجه اون ایراد نشه، ولی شما که متوجه میشی، شما به هر حال وظیفه شما این قضیه. وقتی میذاری بعداً دوباره گوش میکنی با خودت میگی خب مثلا این اگر اینطوری باشه بهتره، یا مثلا یک چیز کوچیکی ممکنه یه جایی از دست در رفته باشه، دوباره یعنی یه فرصتی بهش میدم. حتی تو چند تا اسپیکر میتونی تست بکنی. من یادم قبلا توی ماشین، توی ضبط ماشینم تست میکردم موزیکا رو و توی چند تا باند مختلف میشنیدم که اگر مشکلی داره که ممکنه توی سایزهای مختلف اسپیکر، توی فضاهای مختلف اسپیکرها خب مدلاشون فرق میکنه. یه هندزفری خیلی کوچولوتره و میاد تو گوش، اون صدایی که به شما میده زمین تا آسمون با صدایی که اسپیکر داره میده فرق میکنه. فضایی که شما تو ماشین داری، صدایی که اونجا داری میشنوی خیلی فرق میکنه با صدایی که داری توی استودیو میشنوی. نه که اون بشه ملاک، ولی خیلی وقتا میتونه کمک بکنه. اونجا یه چیزی رو بهت نشون میده، میای توی اسپیکر گوش میکنی میبینی درست بود. خلاصه این مراحل میکسی بودش که من معمولا انجام میدم. چرا میگم معمولا؟ چون چیزی نیستش که بشه بگی قطعی همیشه این جواب میده. یه پروژه میاد ممکنه اصلا بخواد از یه روش دیگه ای بری، ولی کلا این جواب میده. میتونید از این استفاده بکنید. در مورد ایمیجینگ و پنم اگر بخوام بگم، این چیزی نیستش که من ترتیب خاصی براش داشته باشم. معمولا اواسط و اواخر کار روی این قضیه کار میکنم، ولی حالا شما هم اگر میخواید کار بکنید، اگر بخوام توی این چین بهتون بگم، از همون اول، یعنی شما میتونید اولین پلاگینی که باز میکنید ایمیجر باشه. من اینجا ایمیجری که استفاده میکنم معمولا اوزونه. همینجا من میتونم باز بکنم، بعد اکولایز بکنم، بعد کمپرس بکنم، یا اینکه میتونم بعد از کمپرسور این کارو بکنم. یه نکته دیگه، اگر پلاگینایی مثلا والیوم شیپر یا مثلا گروسپیت اف ال استودیو برای سایت چین میخواید استفاده بکنید، کلا سایت چین اگر میخواید بکنید مرحله آخر باشه بعد از ریورب و دیلی، که ریورب و دیلیتون هم سایت چین بشه. اصلا اصل موضوع همونه. ما معمولا وقتی سایت چین میکنیم میخوایم ریورب و دیلیمون هم باهاش سایت چین بشه. این دیگه باشه مرحله آخر. ببین کجا گذاشتم، بعد از دیلی ریورب، این پایین. همین این ویدیو به میکس و مسترتون خیلی میتونه کمک بکنه، خیلی از سردرگمیاتون رو میتونه از بین ببره. امیدوارم که براتون مفید بوده باشه. لایک و کامنت و سابسکرایب یادتون نره. یه نظر انگلیسی برام بنویسید، حسابتون هم چک کنید که نپریده باشه. تا ویدیو بعدی میبینمتون.